پس از نشست همگرایی ملی و همکاری مشترک در شهر مونیخ آلمان، گروهی از افراد شروع به انتقادات تمسخرآمیز از سخنان، برنامه‌ها و طرح‌های آینده شاهزاده رضا پهلوی کردند و مدعی شدند که گفته‌های ایشان نشانه‌ای از مردسالاری است. با این حال بعد از حمله اسرائیل و هراس سران جمهوری اسلامی، شاهزاده با اراده‌ای محکم‌تر و جدیت بیشتری به طراحی نقشه‌ها و تعیین مسیر درست ادامه دادند. قبل از شروع این ویدیوی جذاب فراموش نکنید کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. همین مسئله موجی از اتهام زنی و مخالفت‌ها را علیه ایشون به راه انداخت و کسانی که از محبوبیت و موفقیت شاهزاده به وحشت افتاده بودند تلاش می‌کردند اون رو تخریب کنن و ناامید کنن. در پی این جنجال‌ها در فضای مجازی، بانو یاسمین پهلوی همسر شاهزاده هشدار بسیار جدی و تکان‌دهنده‌ای خطاب به مخالفان و مانع‌تراشان راه آزادی ایران منتشر کرد و گفت شاهزاده به زودی از این مبارزه کنار خواهد رفت. همین سخن او بازتاب گسترده‌ای یافت و بسیاری را شوکه و نگران کرد. از سوی دیگه برخی رهبران اپوزیسیون با حرکات نمایشی اتاقای کوچیک در پارلمان بریتانیا یا کنگره آمریکا اجاره می‌کنند و سپس ادعا می‌کنند که با نمایندگان این کشورها مذاکره کردند، در حالی که این حرکات بیشتر به فریب مردم شباهت دارد تا مبارزه سیاسی واقعی. واقعیت اینه که بسیاری از این افراد بیشتر از اینکه دغدغه ایران را داشته باشند، در فکر منافع شخصی و حفظ جایگاه خود هستند. در یکی از ویدیوهای منتشر شده علیه شاهزاده، حتی رئیس دفتر شهبانو فرح پهلوی نیز به شدت از ایشان انتقاد کرد. اما در پاسخ بانو یاسمین پهلوی ویدیویی از یکی از جوانان طرفدار شاهزاده منتشر نمود که میگفت چطور ممکن است کسی بگوید پهلوی ها ناتوان بودند در حالی که پدر و پدربزرگ ایشان خدمات بزرگی به ایران کردند. او همچنین تاکید کرد که شاهزاده رضا پهلوی 64 ساله است و تمام زندگی خود را وقف ایران کرده. یاسمین پهلوی اضافه کرد شاید عده‌ای تصور کنند فرد شایسته‌تری وجود دارد. امیدوارم او را بیابند، چرا که رضا پهلوی به زودی از این میدان کنار خواهد رفت. اما اگر او عقب نشینی کند، ایران شاید برای یک قرن دیگر گرفتار همین حاکمان بماند. این سخنان برای مردم خسته و امیدوار به مبارزه شاهزاده بسیار ناامید کننده بود. شاهزاده رضا پهلوی اکنون در آستانه 65 سالگی است. او هیچگاه زندگی عادی یک فرد معمولی رو تجربه نکرده و تمام عمرش رو صرف آرمان آزادی ایران کرده، در حالی که میتونست همچون بسیاری از همنسلانش بازنشسته شود و زندگی آرامی داشته باشد. همچنان درگیر چالش‌های سیاسی و فشارهای سنگینه. ایشون بیشترین سالهای عمر خودش رو توی آمریکا گذروند. در اونجا ازدواج کرد و فرزنداش هم همونجا به دنیا اومدن و بزرگ شدن. اما با وجود همه اینها احساس تعهد و عشق اون به میهن و هموطناش هنوزم پابرجاست. اونچه که یاسمین پهلوی بیان کرده حقیقت انکارناپذیره. اون به درستی هشدار داد که اگه روزی رضا پهلوی دیگه به عنوان رهبر توی میدون حضور نداشته باشه، مردم خسته و به سطوح اومده ایران باید از خود بپرسن چه کسی توانایی جایگزینی اونو خواهد داشت، چه کسی همین میزان دانش، شایستگی، محبوبیت و پیشینه پاک و فداکاری رو داره. مخالفان چهره‌های دیگه را به عنوان گزینه‌ای بهتر از شاهزاده معرفی می‌کنن، اما اینا همش فریب و دروغه. بارها رضا پهلوی از منتقدان خواسته تا برنامه‌های خودشون رو اعلام کنن و فردی رو به عنوان جایگزین معرفی کنن. اما در نهایت همه متوجه شدن که شخصی دلسوزتر و شایسته‌تر از ایشان وجود نداره و مخالفان هم هیچ طرحی نداشتن، تنها علاقه‌مندن مانع تراشی کنن، چون تداوم جمهوری اسلامی به سودشان است. حتی زمانی که جنگ 12 روزه ایران و اسرائیل پایان یافت، برخی به جای حمایت از مردم خوشحال شدن که رژیم پابرجا مونده و شاهزاده نتونسته به ایران برگرده. اگه واقعا شخص بهتری از شاهزاده وجود داشت، باید از سقوط رژیم استقبال می‌کردند تا اون فرد زمام امور رو به دست بگیره. رضا پهلوی بارها گفته که به انتخابات آزاد، تشکیل مجلس مؤسسان و تعیین نوع حکومت توسط مردم باور داره. پس اگر رقیب لایقی وجود داشت، مشکلی با کناره‌گیری ایشون نبود. اما حقیقت اینه هیچ فردی برای فردای ایران شایسته تر از رضا پهلوی نیست. مخالفان در دنیای توهم خود غوطه‌ورند، زیرا واقعیت چیز دیگری است. در طول 47 سال مبارزه بی‌وقفه کسی همچون شاهزاده برای آزادی ایران تلاش نکرده است. بانو یاسمین هم به درستی گفته که اگه شخصی بهتر با صداقت و توان بیشتر وجود داشت، همه میشناختند.
اما چنین فردی نیست. بسیاری شاید در سخن مدعی باشند که گزینه‌های دیگر بهترن، اما آیا اونا حاضرن همانند رضا پهلوی تمام عمر خود را وقف آزادی ایران کنن؟ سخنان اخیر یاسمین پهلوی که گفتند شاهزاده شاید به زودی از این میدان کنار رود، شوکی بزرگ به جامعه وارد کرد. پرسشی که ایجاد شد این بود که آیا این فقط هشداری به مخالفان بود یا واقعا نشانه‌ای از خستگی و قصد کناره‌گیری؟ بسیاری معتقدند این احتمال بعیده، زیرا ایشون به تازگی طرح سیاسی تازه‌ای برای آینده ایران ارائه کردند و همچنین با وجود فشارها، تهدیدها و تخریب‌ها به مبارزه ادامه میدن. واقعیت اینه که هیچکس به اندازه شاهزاده رضا پهلوی پدرانه و دلسوزانه برای ایران تلاش نکرده و حالا همه چشم انتظاریم که به زودی بانو یاسمین پهلوی و شاهزاده رضا پهلوی برای رفع نگرانی‌ها توضیحات کاملتری رو در اختیار مردم قرار بدن. شاهزاده رضا در سخنان اخیرشون نیز به نکته‌ای مهم اشاره کردند و بیان کردند من هیچ وقت نگفتم که خودم رو پادشاه میدونم. تنها حرف ساده من اینه که هدف امروز من سلطنت نیست. هدف اصلی من نجات ایرانه. سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید. لطفاً با لایک و ثبت نظراتتون از ما حمایت کنید و اگه هنوزم عضو کانال رمز و راز تاریخ نشدید، از پایین همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله اون رو روی همه فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای بعدی ما رو میبینید.